زمستان‌های سخت و طولانی که برف راه‌های روستا به شهر را می‌بست، خانه ما درمانگاه بچه‌های بیمار می‌شد. مادر بزرگ من پزشک سنتی روستا بود. او با خوراندن شیره گیاهان بدمزه کوهی، داغ کردن پیشانی و چرب کردن تن با روغن‌های بدبو بچه‌های بیمار را معالجه می‌کرد. من که 8 سال داشتم بر دستش بودم. او جلوی چشمهای بیماران وحشت زده همه کارها و مراسم معالجه را روی تن من امتحان میکرد تا ترس بچه ها بریزد و به معالجه تن در دهند. گاهی مجبور میشدم با گفتن قصه ها و شعرهایی که از خودم میساختم یا از مادران روستایی میشنیدم سر بچه ها را گرم کنم تا دارو اثر کند. این که میبینید در بزرگسالی کارمند وزارت بهداشت و درمان شدم و قصه نویس کودکان و نوجوانان از همونجا شروع شد. از همون وقت شیفته افسانه ها، شعرهای محلی، آداب و رسوم مردم روستا شدم. رنج و تلخی زندگی بچه ها را با گوشت پوستم حس کردم و اینها دستمایه اصلی و همیشگی داستان های من شد. سلام، وقتتون بخیر. بذار کلامون با فردوسی شروع کنیم که میگه به نام خداوند جان و خرد. من به هیچ عنوان معلم داستان و داستان نویسی نبودم و مدعی مثلا نیستم. من الان میخوام بگم که من میخواستم نویسنده بشم. شب خیلی ساده. و برای نویسنده شدن معلمی نداشتم. معلم نه به معنی معلم سر کلاس، بلکه به من پرندهانم یاد دادن، کوهام به من چیز یاد دادن. من توی روستای کوچولو پشت کوههای کرمان به دنیا اومدم. در این مسیری که من اومدم، موقعیت ذهنی من جوری بوده که تونستم اینا رو از یک بسیرهایی بگذرونم و الان رسیدم به جایی که نوشته هایی دارم و چیزهایی هستش که مردم بزرگ کوچک و انواع و اقسام عقاید و چیزای دیگه میخونن. 100 تومن 300 تومن آوردیم اشنازی گلو رو ببریم قد خوشگلو. چه چیزی رو بنویسیم معلومش که ما نویسنده هستیم؟ حسمو چی میگه؟ بهترین درس هایی که میتونه زیر بنای فرهنگ هر کشوری باشه اینی که آدم بتونه اون چی که در ذهنش و در قلبش هست و تجربهش هست اینه بتونه کتبی بکنه. هر هسته ای که شما میخوام بکارین از یه چارچوبی خارج نیست. زمان، مکان، موقعیت و بدن. هر نویسندهی، هر شاعری که انبانی پر از واژه باشه خوشا به حالش راحت میتونه حرفش بزنه. نویسنده همه چیز و همه چیزو میتونه بنویسه، فقط سختیش اینه که این بباورونه. ایران یعنی قصه. کسی ادبیات عامیانه رو نشناسه بهشون احترام نذاره و اینا رو سرمشق کار خودش قرار نده به هیچ عنوان نویسنده خوبی نیست. من یه چیزایی میبینم، یه چیز از یه کسایی میگیرم که خودشون فکر نمیکنن این میتونه که اثر داستانی باشه. چطور میشه یه شیشه در مربا باز نشه تبدیل میشه به یه کتاب؟ حس خیلی مهمه. اگر یک نفر تکنیسیان درجه یک هم باشه، حس نوشتن نداشته باشه، قدرت تصویرگری نداشته باشه، نمیتونه کار انجام بده. طنز راستین، طنز درست اون هست که به لب لبخند بیاره، به دل درد بیاره و به سر فکر. یک اثر ادبی مثل میوه میمونه، سیب و گلابی یا هر چیزی دست یک کارگردان میفته و شروع میکنه کار کردن، در حقیقت از اون مربا میسازه. افتاد چرا تو
کردی؟ 6 تا 18 تا 2 تا 18 تا. آره. خب بچه ها یه موضوع انشا براتون می نویسم. اجازه؟ خب. معرف ما تموم نشد ساقا. بفرمایید. خب از به خدمت شما که ما نه پدر داریم نه ماده. ما فقط یه ماده موضوعی داریم که بهش میگیم بی بیا. این قالی همین خالی که زیر پا ماست؟ مال کجاست؟ مال کرمانه؟ شاهی. آها ما فکر مال کرمانه. فکر نه. به همه تون آب میرسه. هر کسی آبش خورد میدوه میره سر کلاس. فهمیدی؟ آه خواه مرشه کسی دل آبش میره. آه نه کن شکر کسی دل آب میره. همه تری بگوی بینم ساعت چنده. کنه دبه الان یه خود بزار مونده. چقدر مونده؟ یک کم مونده. بده ببینم تو آخر با این شیشه مربای کاری دست خودت میدی. الان میدازم شو سطل خاکروبه من خیال تو راحت بشم خیال خودم. ماما این مدرک که جرمه. من میخوام فرمان بدن نزد به مواد خوراکی. خوشی از دشت و از دریا می آید جان دلم به تاب قرارم نیست. دلم لبریز از لبخند می شد قرارم نیست. اگر یه روز فکر کنم اینقدر دیگه مهم شدم، نویسنده قدری شدم، همه میشناسند، من آدم مهمی معروفی شدم، از همونجا دیگه باید بیام پایین. چون اینقدر خودنما و خودستا هستم که حاضر نیستم از رو قله بیام پایین و فکر میکنم همش فکر میکنم یه قله دیگه هست من میتونم فتح کنم. این هست که به هیچ عنوان احساس نمیکنم که نویسنده خوبی هستم. Österreichische Kinder- und Jugendbuchpreis ist heuer an 5 Autoren verliehen worden, darunter auch Hushang Moradi Kermani aus Persien. انتظار نداشت باشین هر کتابی هم که می نویسین بریزن همه هورا بکشن. ممکن یک کتابی هم فروش اونچنانی نداشته باشه، خیلی استقبال نشه، مطرح نشه، مایوس نشین، برین سراغ یک کار دیگه، اما کار تازه بکنید و به هیچ عنوان اسیر اون کاری که اول کردین نشین، که اگر بشین بیچاره و بدبخت میشین برای همیشه. من هوشنگ مرادی کرمانی هستم و این درس قصه نویسی در صفحه 9 هست.